P20 Pro. امروز میخوایم بازگشایی جعبه P20 Pro رو با هم داشته باشیم. جعبه رو باز میکنیم. گوشی P20 Pro در رنگ مشکی. کاغذایی که هیچ وقت کسی نمیخونه. دانگل USB Type-C به هدفون جک برای هدفوناتون. کابل میکرو USB به USB Type-A برای اتصال به کامپیوتر و شارژ کردن. و این هم هدفون USB Type-C و شارژر فست چارج 20 واتی و پرسرعت هواوی. این بود بازگشایی جعبه P20 Pro.